که در اتاق باز شد و چشمم به افسانه خانم میافتاد که با اخمایی در هم جلوی در بود. ناخواسته دستم و پشتم قایم کردم. لرز داشتم و کل بدنم عرق کرده بود. با وحشت به زینب که پشت افسانه خانم ایستاده بود و با غرور نگاه میکرد نگاه کردم. چطور میتونست همچین کاری بکنه؟ من که کاری به کارش نداشتم. افسانه خانم قدمی به داخل اتاق برداشت. از شدت ترس و شرم دلم میخواست زمین دهن باز کنه و من برم توش. لب گزیدم و خواستم حرفی بزنم. اما به جاش اشک نشست روی صورتم و نتونستم حتی کلمه‌ای حرف بزنم. افسانه خانم سمسمه کرد. چرا دستت پشتته؟ دستتو بیار جلو ببینم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. با گریه گفتم من کاری نکردم. به جون بچم قسم کاری نکردم. افسانه خانم اما افسانه خانم همیشگی نبود. نگاهش پر از خشم و غیظ بود. بازومو گرفت و کشید. مشتم ناخودآگاه باز شد و گردنبند زمرد افتاد روی زمین. درست جلوی پای افسانه خانم. از شدت گریه نفسم بالا نمی اومد. زیر دلم تیر میکشید و با دو زانو خوردم زمین و با گریه گفتم واسه چی این کارو با من میکنی زینب خانم؟ مگه من چی کارت کردم؟ زینب خانم با چشمای گرد شده گفت من به تو چی کار دارم دختر؟ دست پیشو گرفتی پس نیافتی؟ لال شم اگه دروغ بگم. مگه تو چند روز قبل گردنبند خانومون انداخته بودی گردنت؟ مگه جلوی آینه خودتو نگاه نمی کردی؟ خب واسه همینم من به تو شک کردم و به خانم گفتم بیاد سراغت. افسانه خانم با رنگ و روی پریده و عصبانی نگام کرد. جوابشو بده فریما، تو این کارو کرده بودی؟ با گریه سری تکون دادم. آره افسانه خانم، ولی به خدا قسم قصد بدی نداشتم. فقط موقع تمیز کردن چشمم خورد بهش و خواستم یه لحظه امتحانش کنم. اشتباه کردم. غلط کردم. به خدا من دزد نیستم. به جون بچم قسم، به جون آقا جونم من دزد نیستم. گریم شدت گرفت. درد زیر دلم امونمو بریده بود. اما بدتر از اون درد قلبم بود. درد بی‌اعتمادی و تهمت. افسانه خانم سمسمه کرد. خودت باشی چی فکر میکنی؟ اومدم تو اتاقت گردنبند تو مشتته. سعی داشتی ازم مخفیش کنی فریما. لب زدم. من ترسیده بودم خانم. وقتی گردنبندو بین وسایلام دیدم وحشت کرده بودم. میخواستم بیارم بهتون بدم. درو که باز کردی ترسیدم فکر بدی در موردم بکنید. افسانه خانم نین نگاهی به زینب انداخت. زینب خانم سری گفت همه چی مشخصه خانم جان. واسه چی تردید دارید؟ بندازیدش بیرون این زنی که یه دزدو. معلوم نیست چه چیزای دیگه ازتون دزدیده. حتی شما بردینش خونه برادرتون. تو اون شلوغی معلوم نیست چیا که بر نداشته. گریم شدت گرفت و گفتم چرا تو اومد میزنی زینب خانم؟ از خدا نمیترسی؟ شما نماز میخونی. فکر کردی اون نماز قبوله؟ زینب خانم بی توجه به حرف من به سمت ساکم رفت و جعبه چوبی رو از توش در آورد و گفت این چیه؟ هان؟ بعدم بازش کرد و طلاهامو ریخت روی زمین و با تمسخر گفت اینا از کجا رفته تو کیفت هان؟ واسه اینم یه دروغ سر هم کن دیگه. افسانه خانم با بهت جلو رفت. طلاها رو برداشت و با دقت نگاش کرد و با صدای ضعیفی گفت زینب برو با داداشم تماس بگیر. باید مطمئن بشم این طلاها برای اونا نیست. زینب خانم سری گفت حالا یا برای خونه آقا سهیله یا جایی که قبلا بوده. ذات آدما رو که نمیشه عوض کرد. افسانه خانم سری به نشونه تأسف تکون داد و از اتاق بیرون زد. زینبم بلافاصله بعدش رفت و من دیگه نتونستم تحمل کنم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. هیچی سخت‌تر از این نبود که به گناه نکرده مجازات بشی. نمیدونم چقدر زمان گذشت و چقدر گریه کردم، اما درد زیر دلم انگار هشداری بود برام. از ترس از دست دادن بچه‌م به پهلو دراز کشیدم و کف دستم رو شکمم گذاشتم و سمسمه کردم من مراقبتم مامان. نمیذارم کسی ما را اذیت کنه. قصه نخوری یا من حواسم بهت هست. یه ساعتی تو حال خودم با بچه‌ای تو شکمم حرف زدم. دیگه گریه نمی‌کردم. دلم آروم گرفته بود. بهم ثابت شده بود خدا هر بار دری رو برون می‌بست در دیگه‌ای رو واسم باز می‌کرد. اون اوایل وقتی فکر می‌کردم با سوختنم دیگه روی خوشبختی رو نمی‌بینم، حمید رضا رو سر راهم قرار داد و یک سال طعم خوشبختی رو بهم چشون. بعد از رفتنشم تو اوج بدبختیم بود که افسانه خانم رو سر راهم قرار داد و فهمیدم دارم مادر میشم. مادر شدم باعث شد به درد و غصه هم غلبه کنم و بزرگتر بشم. بزرگ و قوی. اونقدر قوی که هیچ دردی نتونه منو از پا در بیاره. با خودم گفتم حتما حکمتی تو این اتفاقه. عین سوختنم که حکمتش جدایی از عماد و زندگی کردن با حمید رضا بود.
عین فرار کردن دانیال از دست مادرش که باعث شد برای مدتی افسانه خانم پناهم بشه و مراقبم باشه. لابدینم حکمتی داشت که بعد از مدت‌ها بهش پی می‌بردم. لباس مناسبی پوشیدم و به سمت پله‌ها رفتم. می‌خواستم برم کل حقیقت رو بدون گریه کردن به افسانه خانم بگم و بعد تصمیم در مورد این اتفاق به خودش بسپارم. اما چند پله که پایین رفتم صدای آقا سهیل به گوشم خورد. تو مطمئنی افسانه؟ مطمئنی این دختر این کارو کرده؟ صدای افسانه خانم گرفته بود. مشخص بود دلش نمیخواد باور کنه من این کارو کردم. نمیدونم سهیل. خودم هم موندم. هرچی که هست شواهد علیه این دختر است. آخه خودم گردن بندمو تو دستش دیدم. ماجرایی که زینب تعریف کرد و هم اصلا انکار نکرد. نمیدونم افسانه. به هر حال این طلاها واسه من نیست. بعدم طلاهای سبک و ارزونیه. لابد واسه خودشه دیگه. اینا رو بهش پس بده. اگه میخوای بیرونشم کنی من حاضرم تو خونم راش بدم. افسانه خانم با صدایی که مشخص بود متعجبه گفت: چی میگی سهیل؟ هرچی نباشه این دختر قطعاً کار خطایی کرده. میخوای ببریش تو خونه زندگی خودت؟ آقا سهیل با اطمینان گفت: من باور نمیکنم این کارو کرده باشه افسانه. اگه این کارو کرده بود سعی میکرد حرفای زینبو انکار کنه. پس این دختره داره حقیقتو میگه. در ضمن مگه تو که شوی تو فقط همین گردنبند بوده؟ ساده نباش افسانه. این دختر اگه میخواست دزدی کنه میتونست یه روز بیخبر از شما کل طلاها رو برداره و فلنگو ببنده. چی ازش داری جز یه سجل؟ نه آدرسی از خانواده‌اش داری و نه شناخت درستی روش. پس میتونست این کارو کنه. قلبم تون تون میزد. همونجا روی پله نشستم و با نگرانی گوشامو تیز کردم. البته که دلم نمیخواست از اون خونه برم. افسانه خانم عین خواهر هوامو داشت. آقا اردشیرم مرد متین و با شخصیتی بود. سرش به کار خودش گرم بود. چشمشم پاک بود و حتی یه بارم ازش رفتار بد و ناشایستی ندیده بودم. صدای افسانه خانم به گوشم رسید که بعد از سکوتی کوتاه گفت: به هر حال داداش، من دلچرکین شدم ازش. دیگه نمیتونم بهش اعتماد کنم و خون زندگیمو بهش بسپرم. هر لحظه انتظار دارم کار خطایی ازش سر بزنه. این دختر واسه من عین خواهر بود. میفهمی چی میگم؟ عین افسون که سالها قبل بر اثر سهلنگاری از دستش دادیم. ولی دیگه نمیتونم تو خونم تحملش کنم. برا خودشم بهتره که از اینجا بره. پس نزار آواره کوچه و خیابون بشه خواهر من. بفرستش پیش خودم. نمیدونم. من که نمیتونم مجبورش کنم بیاد خونه ای تو. فعلا تصمیم خودمو گرفتم و نمیتونم ریسک کنم و اینجا نگهش دارم. اردشیرم چند باری بهم گفت اشتباه میکنی به کسی که نمیشناسی اعتماد میکنی و بچه رو دستش میسپری. ولی من به دلم اعتماد کردم. اما الان پشیمونم. بعد از شنیدن این حرفا با غصه از جام بلند شدم و به سمت اتاقم برگشتم. اندک وسایلی که همراهم بود و توی کیفم گذاشتم و چادر سر کردم. نمیخواستم با خفت از اون خونه بیرونم کنن. میخواستم خودم برم. با خودم گفتم میرم پیش ستاره. اصلا شاید با هم تو خونه طاهره خانم موندیم. اینجوری بهترم هست. واسه زایمانم اگه یه آشنا کنارم باشه خیلی بهتره. نیم ساعتی صبر کردم تا از پنجره اتاق دانیال ماشین آقا سهیل رو دیدم که از حیاط بیرون رفت. با رفتنش منم کیف و ساک دستیمو برداشتم و از اتاق دانیال بیرون زدم. چه خوب بود که دانیال نبود. اون روز با پدرش رفته بودن استخر و من اصلا دلم نمیخواست چیزی از این ماجرا بفهمه. از پله ها پایین رفتم. کسی تو نشیمن نبود. اما صدای شستن ظرفا از تو آشپزخونه میومد. وارد آشپزخونه که شدم چشمم به زینب خانم افتاد. با خیال راحت داشت کاراشو میکرد و اصلا به این فکر نمیکرد که با دروغش چه بلایی سر من و زندگیم آورده. با صدای آرومی گفتم: من برم خیالت راحت میشه زینب خانم. هینی از ترس کشید و به سمتم برگشت. دستش روی قلبش گذاشت و بریده گفت: ترسیدم دختر، خدا خیرت نده. با بغض نالیدم: دارم میرم زینب خانم. با غرور نگام کرد. به سلامت. از اولم اینجا جای تو نبود. به سختی جلوی گرگمو گرفتم. امشب وقتی قامت بستی واسه نماز خوندن یادت نره منو به گناه نکرده آواره کردی. حق به جانب گفت: بی خود گناه خودتو گردن من ننداز. گردنبند دست تو بوده. من چی کارم که احساس گناه کنم؟ پوزخندی زدم. حقم بمونه گردنت. دیدار به قیامت زینب خانم. کیفمو برداشتم و از اونجا بیرون زدم. وارد حیاط که شدم افسانه خانم روی صندلی نشسته بود و به باغچه زل زده بود. چشمش که به من خورد با تعجب نگاهی کرد و از جا بلند شد و به سمتم اومد. داری میری؟ سرمو با این انداختم. بله، برم بهتره. خواست حرفی بزنه اما پشیمون شد. بعدم مکسی کرد و گفت: پس صبر کن طلاهاتو برات بیارم. تلخ گفتم: از کجا مطمئن هستید اون طلاها رو از کسی ندزدیدم؟ افسانه خانم کلافه گفت:
به من ربطی نداره از کجا آوردی. صبر کن برم برات بیارم. بی حرف سر جا ایستادم. خیلی خوب میدونستم برای ادامه زندگیم به اون طلاها نیاز دارم. رفت و برگشت افسانه خانم زیاد طول نکشید. جعبه رو به سمتم گرفت و گفت اینجوری واسه جفتمون بهتره فریما. با این شکی که به دل من افتاده اینجا نباشی بهتره. به سختی لبخندی زدم و جعبه رو تو کیفم گذاشتم. افسانه خانم، بابت این مدت ازتون ممنونم. گله‌ای نیست. هر کسی جای شما بود حرف یه دختر بی کس و کارو باور نمی‌کرد. بالاخره منم خدایی دارم. خدایی که تا امروز و این لحظه تنهام نذاشته. بعد از اینم تنهام نمیذاره. از طرف من از دانیال خداحافظی کنید و خواهش میکنم بهش نگید به خاطر چی رفتم. دلم نمیخواد تصویر بدی از من براش به یادگار بمونه. بابت تمام محبتاییم که در حقم کردید تا آخر عمرم ازتون ممنونم. حلالم کنید. اینو گفتم و با قدمای لرزون به سمت در رفتم. در رو که باز کردم صدای افسانه خانم به گوشم رسید. فریما. با چشمای خیس از اشک به سمتش برگشتم. لب گزید و سری به نشونی افسوس تکون داد. اگه جایی گیر کردی و نیاز به کمک داشتی رو کمک من حساب کن. جایی تو خونم نداری، اما کمک از دستم بر بیاد دریغ نمی‌کنم. با سر تشکری کردم و زیر لب ازش خداحافظی کردم. صبح اون روز وقتی از خواب بیدار شدم هرگز فکر نمی‌کردم همچین اتفاقاتی بیفته و من به گناه نکرده از خونه‌ای که برام اهم بود رونده بشم. هوا سرد بود، اونقدر سرد که استخونای آدم درد می‌گرفت. نگاهی به آسمون انداختم. هوا کم کم داشت تاریک می‌شد و باید تا قبل از تاریک شدن هوا سرپناهی واسه خودم پیدا می‌کردم. خونه طاهره خانم فاصله زیادی با اونجا نداشت و شک نداشتم که ستاره میتونه کمکم کنه. شاید اصلا طاهره خانم راضی میشد هر دو نفرمون تو خونش بمونیم. فقط نباید چیزی از اتفاقات خونه افسانه خانم میفهمید. پا تند کردم و به سمت خونه طاهره خانم رفتم. وقتی دم در رسیدم چند تا صلوات فرستادم و با توکل به خدا در خونه رو زدم. طولی نکشید که صدای ستاره از پشت در به گوشم رسید. کیه؟ بغض کرده گفتم فریمام ستاره، درو باز کن. و تو دلم زمزمه کردم فریمای بدبخت. در که باز شد با دیدن ستاره انگار امیدی تو دلم چبونه زد. من ستاره رو داشتم. میدونستم هرگز تنهام نمیذاره. همونطور که تو خونه افسر خانم وقتی فهمید افسر خانم با حضور من تو خونش مشکل داره منو تنها نذاشت و با هم اومد. وارد حیاط شدم و کیفمو دم در گذاشتم. ستاره با تعجب گفت خیر باشه فریما، اینجا چی کار میکنی؟ چیزی شده؟ سرمایه هوا رو بهونه کردم و ازش خواستم با هم بریم داخل. گوشه حیاط بزرگ خونه طاهره خانم یه سویت جمع و جور و نقلی بود. 2 تا اتاق تو در تو داشت و یه مطبخ کوچولو. یه سرویس بهداشتی هم کنج حیاط بود که از اون باید استفاده میکردن. در کل برای ستاره خیلی خوب بود. هم احمد میتونست تو حیاط بزرگ اون خونه واسه خودش بازی کنه و هم خود ستاره کار خاصی جز مراقبت از خونه به عهده‌اش نبود. تهش هم یه حقوق خوب میگرفت. وارد اتاق که شدم کمی احمدو بغل کردم و باهاش بازی کردم. اما وقتی سماجت ستاره رو دیدم ماجرا رو مجبور شدم از سیر تا پیاز براش تعریف کنم. ستاره با تعجب گفت گردن بند تو کیف تو چی کار میکرد فریما؟ شونه‌ای بالا انداختم. پا که نداشت بیا تو کیفم. حتما کار زینبه دیگه. ستاره مکسی کرد و با تردید گفت خب اون چرا باید همچین کاری کنه فریما؟ چه نفعی از این کار میبره؟ گفتم یه بار ناخواسته ازش شنیدم که میگفت میخواسته دختر خودش بیاد واسه پرستاری از دانیال. لابد فکر کرده با بیرون کردن من راه واسه دخترش باز میشه. عیب نداره ستاره، منم خدایی دارم. ستاره با تردید گفت خب حالا میخوای چی کار کنی؟ واسه چی همینجور الکی از اون خونه زدی بیرون؟ صبر میکردی شاید افسانه خانم تو رو میبخشید. هان مگه بچه‌ای که تا تعقیب توقی خورد قهر کنی بیای بیرون؟ الان جایی رو واسه رفتن داری اصلا؟ با تعجب نگاش کردم. لب کشیدم آهسته گفتم اگه بشه یه مدت اینجا بمونم و مزاحم تو باشم، بعد یه فکری واسه خودم میکنم. ستاره کمی دست کرد و بالاخره دلو به دریا زد و حرف اصلیشو زد. میگم فریما یه وقت خدایی نکرده شیطون نرفته تو جلدت؟ مثلا از اون گردن بند خوشت اومده باشه و حرفشو قطع کردم و با خشم گفتم منو اینجوری شناختی ستاره؟ من دزدم؟ منی که حتی نخواستم زندگی یه زن دیگر رو ازش بگیرم حالا دست به دزدی میزنم؟ واقعا که از تو انتظار نداشتم اینجوری در موردم فکر کنی. ستاره با ملایمت گفت من که چیزی نگفتم، چرا ناراحت میشی؟ فقط میگم سادگی کردی اون خونه و زندگی رو ول کردی سر زمستونی بیرون زدی. کجا کار پیدا میکنی تو این شرایط؟ 4 روز میموندی افسانه خانمم دلش به رحم میومد، لااقل به خاطر باردار بودن تو رو میبخشید. دندونامو به هم فشردم و با حرص گفتم
من کار خطایی نکردم که نیاز به بخشیده شدن داشته باشم ستاره. من دزد نیستم. اینو تو خوب باید بدونی. ستاره پشتش مینازو کرد. خیلی خوب. حالا چرا جوش میاری؟ من اگه چیزی میگم به خاطر خودت میگم. با یه بچه تو شکم تو این شهر بی‌در و پیکر بدون هیچ پشتوانه‌ای میخوای چیکار کنی؟ دلم میخواست بهش بگم تو هستی. از اول ما این مسیر رو با هم شروع کردیم. بعد از اینم با هم ادامه میدیم. اما سکوت کردم ببینم ته حرف ستاره چیه. ستاره سینی چای رو گذاشت جلوم و نگاهش رو ازم دزدید. فریما جون، خودت هم خوب میدونی من اینجا یه خدمتکار سادم. یه سرایدار جز. طاهر خانم از روز اول با هم شرط کرده نه دوست آشنا نه فامیل و همسایه رو تو این خونه راه ندم. خب حقم داره. فکر کن چقدر به من اعتماد داشته که خونه و زندگیشو سپرده به من و پا شده رفته فرنگ. این اعتمادو من به سختی به دست آوردم. اصلا دلم نمیخواد راحت از دستش بدم. چونم لرزید و خیره شدم به ستاره. به زنی که فکر میکردم تو هر سختی همراه همه. به کسی که خودش منو به این مسیر کشونده بود اما الان تو وقت سختی داشت پشتمو خالی میکرد. سمسمه کردم منظورت چیه ستاره؟ احمدو بغل گرفت و همونطور که داشت باهاش بازی میکرد گفت منظور خاصی ندارم والا. همه چیز مشخصه. ما دوتا شغل پیدا کردیم. تو نتونستی سر شغلت بمونی و من تونستم. ازم چه انتظاری داری الان؟ که به خاطر چشم ببندم روی این کار و رفاه؟ با بهت و ناباوری نگاش کردم. ستاره این کارو صدق سر من داشت. آروم نالیدم. ستاره تو این کارو به خاطر من تونستی پیدا کنی. افسانه خانم فقط منو میخواست. من بودم که بهش گفتم باید برای تو هم کاری دست و پا کنه. وگرنه من نمیرم پیشش. اینه ماست دستم. اینجوری جوابمو میدی؟ ستاره بی تفاوت گفت تو منو فقط بهشون پیشنهاد دادی فریما. من 1 ماه مفت و مجانی اینجا کار کردم. عین یه نوکر خرید رفتم، غذا پختم، خونه رو تمیز کردم، به باغچه‌ها رسیدگی کردم. اونقدر خالصانه کار کردم و پامو کج بر نداشتم تا تونستم اعتماد طاهر خانومو جلب کنم. اون وقت الان از من میخواد چی کار کنم؟ قطعاً طاهر خانوم برگرده اینجا و بفهمه من تو رو تو خونه راه دادم، از دست منم شاکی میشه. چون میفهمه تو چرا از خونه افسانه خانوم بیرون زدی. اون وقت منو به خاطر این اشتباه مؤاخذه میکنه و کارمو از دست میدم. من نمیتونم به این راحتی کارمو از دست بدم فریما. من مسئولیت احمد رو دوشمه. احمد اینجا خوشحاله. من خوشبختم. یه سرپناه داریم و یه آرامش نسبی. ازم نخوا به خاطر خطای تو زندگیمونو خراب کنم. خودت میدونی من خیلی سختی کشیدم. تازه چند وقت روی آرامش دیدم. ازم نخوا چشم ببندم روی این آرامش. پوزخندی زدم و سکوت کردم. چی میتونستم بهش بگم وقتی اونقدر حق به جانب بود؟ کمی نشستم و بعد از جا بلند شدم و به سردی گفتم دست درد نکنه ستاره. خوب پشتم بودی. خوب حقم و کف دستم گذاشتی. از امروز راه من و تو از هم جدا میشه ستاره. اما یادت نره تو بودی که منو از اون شهر کشوندی بیرون. تو بودی که منو آواره غربت کردی. چون خودت میخواستی بیای اینجا منو هم وسوسه کردی. وگرنه من همونجا خونه قدسی خانم زندگیمو میکردم. ستاره شونه بالا انداخت. به زور که نیاوردمت. خودت خواستی. تلخ خندیدم و گفتم راست میگی. به زور نبود. خودم خواستم. به خاطر خودم و به خاطر تو. چون خیال میکردم 2 نفری میتونیم از سس زندگی خودمون بر بیایم. بعدم چنگی به کیفم زدم و برش داشتم. این ستاره اون ستاره‌ای که من میشناختم نبود. اون بود که باعث شده بود من آواره بشم. اون بود که اونقدر تو گوشم خوند تا منو خام خودش کرد. اما حالا اینطور حق به جانب حرف میزد. ستاره وقتی دید بلند شدم سری از جاش بلند شد و گفت از حرف من دلگیر نشو فریما جون. من خیر و صلاح تو میخوام. برگرد پیش افسانه خانم. امشب و بمون، بعد برگرد و ازش معذرت خواهی کن. به خدا به صلاحته. اون بیرون پر از گرگه. نمیتونی به هر کسی اعتماد کنی. تو یه زن جوون تنهایی با یه بچه تو شکمت. میخوای چی کار کنی؟ کله شقی نکن. کلی حرف زد و وقتی دید من به حرفش اهمیت نمیدم تا جلوی در باهام اومد. فریما صبر کن. تو این تاریکی کجا میخوای بری؟ بیا بمون اینجا. فردا صبح با هم میریم پیش افسانه خانم. ازش معذرت خواهی کن. همه چیز ختم به خیر بشه. بدون اینکه جوابشو بدم دستی به صورت احمد کشیدم و بی حرف از اتاقش زدم بیرون. ستاره دوون تا دم در حیاط باهام اومد و مدام ازم میخواست کله شقی نکنم و فردا واسه معذرت خواهی با افسانه خانم برم. اما نتونست کاری از پیش ببره. واسه همینم برگشت سر کاری که از هر چیزی واسش مهمتر بود. کاری که به واسطه من به دست آورده بود اونقدر براش عزیز بود که حاضر به از دست دادنش نبود. با قلبی شکسته از خونش بیرون زدم. هوای سرد بهمن ماه لرز به جونم انداخته بود. آهسته از اون محله بیرون زدم و به سمت پارک سمت خیابون رفتم.
یه گوشه رو نیمکتی نشستم و ساکم و کنارم گذاشتم. گرسنه بودم و بعد از نهار هیچی نخورده بودم. کمی چرخوندم اطراف و چشمم افتاد به یه رستوران که تو قسمت شمالی پارک بود. پاتون کردم و به سمتش رفتم. مغازه کوچیک و کثیفی بود. پشت یه صندلی کثیف نشستم و از تو کیفم جعبه چوبی رو کشیدم بیرون و دور از چشم 2 مشتری تو مغازه درش رو باز کردم. کمی پول اونجا داشتم، اما وقتی بازش کردم با دیدن حجم تقریبا زیادی از پول دهنم باز موند. قطعاً کار افسانه خانم بود، چون خودش جعبه رو بهم داده بود. با غصه پولو برداشتم و یواشکی تو یقه‌ام مخفیش کردم و بعد از خوردن یه ساندویچ کته سری برگشتم به پارک. با خودم فکر کردم شب همونجا پشت درختا میخوابم و صبح زود میرم دنبال یه کار دیگه. جوان بودم و سرم باد داشت و هنوز نفهمیده بودم چه خطراتی واسه یه زن جوان تو اون شرایط وجود داره. هوا رفته رفته سرد و سردتر میشد و با تاریک شدن هوا پارک لحظه به لحظه خالی و خالی تر. نگاه چند جوونی که با لودگی دور اطرافم پرسه میزدن آزارم میداد. به اجبار از جام بلند شدم و کیفم و زیر چادرم گرفتم و کمی تو پارک قدم زدم تا جوونا ازم دور بشن و وقتی دیدم حواسشون ازم پرت شده تو یه لحظه سریع خودم رو به پشت درختی رسوندم. چند دقیقه گذشت تا از پیدا کردنم ناامید شدن و در حالی که شوخیای زشتی با هم می‌کردن از پارک رفتم بیرون. نفس راحتی کشیدم و ساک لباسم و بالش زیر سرم کردم و تو خودم مچاله شدم و پشت درخت جایی که هر کسی دید بهش نداشت دراز کشیدم. چادرم به عنوان رو انداز رو خودم انداختم و سعی کردم بخوابم. هوا بی‌نهایت سرد بود و دندونام به هم کوبیده میشد، اما اونقدر خسته بودم که نفهمیدم چقدر گذشت و چشمام رو هم افتاد. اما با حس لمس دستی روی بدنم بیدار شدم. بوی بدی به مشامم میخورد، مخلوط بوی سیگار و یه چیز دیگه. تو تاریکی شب فقط برق چشمای سبز رنگی رو دیدم و خنده های شیطانی مرد ژولیده‌ای که با هوس داشت نگام میکرد. جیغی کشیدم و سری خودم رو جمع کردم و عقب رفتم. تازه چشمم به تاریکی عادت کرده بود. مرد مو بلند و لاغرندامی جلوم بود که سردی دندوناشو بوی بدی که میداد حالمو به هم میزد. سری ساکمو برداشتم و خواستم از جام بلند شم که با قدرتی عجیب مچ دستمو گرفت و با خنده‌ای کریهی گفت: جون چه لعبتی؟ کجا میری جیگر؟ بمون یه حالی به ما بده. ای خدا، ببین چه حوری انداختی تو بغلم. اینو گفت و منو کشون سمت خودش. با گریه سعی کردم از خودم دورش کنم. اونقدر از بویی که میداد حالم بد شده بود، یا شایدم به خاطر ساندویچ کثیفی بود که خورده بودم که ناخواسته اوق زدم و روش بالا آوردم و همین کارم باعث شد مرد دستمو رها کنه و قدمی به عقب برداره. منم با وجود حال بدم از فرصت استفاده کردم و سر کیفمو برداشتم و با بیشترین سرعتی که میتونستم از اونجا دور شدم. قلبم تون تون میزد و از ترس داشتم پس میافتادم و مدام زیر لب به خودم لعنت میفرستادم که با لجبازی و غرور خودمو به این وضع انداخته بودم. اشک گل صورتمو خیس کرده بود و باد سرد باعث میشد که اصلا اعضای صورتمو حس نکنم. زیر دلم به شدت درد میکرد. اصلا نمیدونستم کجا. هیچ وقت تو تاریکی از خونه بیرون نرفته بودم و اصلا اونجاها رو نمیشناختم. مغازه هم بسته شده بودن و سرمایه هوا باعث شده بود کمتر کسی تو خیابونا باشه. دستمو دور بدنم حلقه کردم و نگاهی به دور و اطراف انداختم. آقا جونم کجا بود دخترش رو تو اون حال و روز ببینه؟ یعنی دلش برام تنگ نمیشد، نگرانم نمیشد. حمید رضا چی؟ فکر نمیکرد بعد از رفتنش چی به سر من بدبخت میاد؟ خدایا چرا منو رها کردی؟ من چی کار کردم که زندگیم به اینجا کشیده شد؟ به جایی که ندونم کار درست و غلط چیه، آدم خوب و بد کیه. گریه میکردم و زیر لب شکایت از خدایی میکردم که حس میکردم تنهام گذاشته. اصلا نمیفهمیدم کجام و راستش جرئت نداشتم از تک و توک آدمایی که تو خیابون بودن سوالی بپرسم. کمی که جلو رفتم چشمم به 2 زن افتاد. سری به سمتشون رفتم و جلوشونو گرفتم و آدرس خونه افسانه خانمو بهشون دادم. یکی از زنا با دقت نگام کرد. از خونه فرار کردی دختر جون؟ برای اینکه از شر سوالش خلاص شم گفتم: آره از خونه فرار کردم، اما حالا پشیمونم. تازه اومدیم تو این محل. منم آدرس خونمونو درست درمون بلد نیستم. راهو گم کردم. تو رو خدا کمکم کنید برگردم. هر دو نگاهی به من انداختن. زن جوان‌تر سری تکون داد. خیلی خوب، بیا میبریمت میرسونیمت. زیاد از اینجا دور نیست. ازشون تشکر کردم. کمی جلوتر که رفتیم دیدم 2 مردم همراهشونن. خیلی ترسیده بودم، اما راهی جز اعتماد بهشون نداشتم. یعنی ظاهرشون آدمای خوبی میزد. بالاخره 10 دقیقه بعد جلوی در خونه افسانه خانم بودم. ازشون تشکر کردم و زنگ درو زدم. طولی نکشید که آقای ایرج درو باز کرد. با دیدنم اخمی کرد و گفت: اینجا چی کار میکنی؟ اونقدر ترسیده بودم که بی توجه بهش وارد خونه شدم. میخوام با افسانه خانم حرف بزنم. تصمیممو گرفته بودم. ستاره راست میگفت.
باید از افسانه خانم معذرت خواهی می‌کردم و حداقل تا زمان تولد بچه‌م تو اون خونه میموندم. واسه همینم اومده بودم تا شانسمو امتحان کنم. آقای رش سری تکون داد و در حیاطو بست. اونقدر سردم بود که بی‌تعارف به سمت ساختمون اصلی رفتم. ضربه‌ای به در نشیمن زدم و درو باز کردم. انگار تازه قدر سقف بالای سرمو میدونستم. افسانه خانم روی صندلی نشسته بود و داشت کتاب میخوند. با دیدنم کتابو زمین گذاشت و با تعجب از جاش بلند شد. بغض کرده سلام کردم. ببخشید که بیخبر اومدم افسانه خانم. میخواستم اگه میشه لطف کنید امشب، یعنی فقط برای یه شب اجازه بدید اینجا بمونم. اینا رو که گفتم بغضم شکست و زدم زیر گریه و میونه حقیقام نالیدم. منو ببخشید افسانه خانم. به جون همین بچه‌ای تو شکمم من هرگز گردنبند شما رو ندزدیدم. من نمک نمیخورم نمکتون بشکنم. به حال روز الانم نگاه نکنید. من سر سفره حلال بزرگ شدم. افسانه خانم با غصه بهم نزدیک شد. دستورشونم انداخت و تن یخ زدم و به سمت شومینه برد. توی این مدت خوب شناخته بودمش. به شدت زن مهربون و دلرحمی بود. واسه همینم من جسارت به خرج دادم و دوباره برگشتم به خونش. چون امید داشتم که بتونه منو ببخشه. بی حرف منو روی مبل نشوند و با صدای بلندی گفت: زینب، زود باش چایی بیار. بعدم کنارم نشست. گریه نکن. واسه بچت خوب نیست. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و گفتم: قول میدم فردا از اینجا برم. فقط همین یه شب. افسانه خانم اخ میکرد. لازم نکرده. تا تولد بچت میتونی اینجا بمونی. الانم چای تو بخور، یکم که گرم شدی برو اتاقت. میگم زینب واسه شام رو بیاره اونجا. با خوشحالی و هیجان گفتم: واقعا راست میگی افسانه خانم؟ یعنی میتونم تا تولد بچم اینجا بمونم؟ سری تکون داد. آره میتونی، ولی اگه یه خطای دیگه ببینم دیگه نمیتونم ازت بگذرم. این سری رو به اردشیر خانم چیزی نمیگم، اما حواستو خوب جمع کن. خم شدم و دستشو بوسیدم و با قدردانی گفتم: ازتون ممنونم. تا آخر عمرم مدیونتونم. به خدا که من هرگز خطایی نکردم، ولی چشم، قول میدم هیچ خطای دیگه ازم سر نزنه. افسانه خانم لبخند محوی زد. وقتی رفتی خیلی پشیمون شدم. با خودم گفتم میری پیش ستاره. 1 ساعتی که گذشت دلم طاقت نیاورد و رفتم سر وقت ستاره. گفت از اونجا رفتی؟ خیلی نگرانت شدم. نمیدونستم شب و کجا میمونی. خوب شد که برگشتی. مدام داشتم به این فکر میکردم که یه زن جوون با یه بچه تو شکمش، اونم غریب توی این شهر، میخواد چیکار کنه امشبو. اما خب خودت عقلی کردی و برگشتی. سیلاب ازش تشکر کردم و خواستم حرفی بزنم که زینب خانم با سینی چای وارد نشیمن شد. با دیدن من دهنش از تعجب باز موند و بریده گفت: خانم، دوباره این دختره رو راه دادید؟ چطور بهش اعتماد کردید؟ افسانه خانم اخ میکرد. حرف اضافه نزن زینب. چای رو بیار، این بچه تنش یخ کرده. بعدم برو براش سوپ درست کن. لب گزیدم و بدون حرف چای گرممو خوردم و با قدمای آهسته به سمت اتاق سابقم رفتم. بودن تو خونه افسانه خانم تنها چیزی بود که تو اون شرایط از خدا میخواستم. حمایت و مهربونی این زن غیر قابل انکار بود. عین یه خواهر بزرگتر هوامو داشت و این بار اجازه نمیداد زینب خانم دخالتی تو موندن من بکنه. حتی کار خودش رو هم سبک کرده بود و بیشتر روزو خونه بود و نمیذاش من زیاد با دانیال تنها باشم. روزها میگذشت و من هیچ خبری از ستاره نداشتم. یعنی خودم نخواسته بودم ازش خبر بگیرم. اصلا که تو سخت‌ترین شرایط ممکن منو از خودش رونده بود و چشم بسته بود رو تک تک روزایی که با هم واسه آینده نقشه میکشیدیم. سال تلخی که انگار کش اومده بود بالاخره تموم شد. احساس میکردم سالها از اومدنم به اون شهر میگذره. دلم بدجوری هوای خانواده‌مو کرده بود. هوای حمیدرضا رو. همیشه با خودم فکر میکردم اگه یه روزی بچه دار بشیم حمیدرضا پدر فوق‌العاده‌ای میشه. اما آخرین روزای بهار داشت تموم میشد و حمیدرضا حتی نمیدونست دختری که بیکس و تنها رها کرده آخرین روزای بارداریشو میگذرونه. سنگین شده بودم، اونقدر سنگین که دیگه نمیتونستم پله ها رو بالا پایین کنم و به دستور افسانه خانم تو اتاق کوچیک طبقه پایین ساکن شده بودم. دانیال هم نسبت به گذشته خیلی آرومتر شده بود و یه جورایی انگار حال روزمو میفهمید که بیشتر از قبل مراعاتمو میکرد و زیاد اذیت نمیکرد. زینب خانم هم هر چند دل خوشی ازم نداشت، اما با هم بحثی نمیکرد و این وسط احساس میکردم افسانه خانم باهاش حرف زده که اینطور آروم شده و کاری به کارم نداره. شبا تا صبح به حالت نشسته میخوابیدم. خوابای آشفته زیادی میدیدم. گاهی تو خواب صورت دلخور آقا جونو میدیدم و گاهی چهره نگران حمیدرضا که ازم میپرسید چرا رفتم و تنهاش گذاشتم. سردرگم بودم. حس میکردم فرارم اشتباه ترین کار ممکن بوده. اما تو اون شرایط واقعا راهی برای برگشت نداشتم.
که اگه برمیگشتم قطعا به خاطر ستاره و بچه‌ای که دزدیده بود پای منم وسط کشیده میشد و اون وقت نمیدونستم چی پیش میاد. اواخر بهار بود و از صبح درد خفیفی داشتم. تو اتاق کوچیکم نشسته بودم و برای بچه‌ای که هنوز به دنیا نیومده بود داشتم کلاه و شال گردن می‌بافتم. وزیر لب لالای ننه رو زمزمه می‌کردم که یه دفعه درد بدی پیچید تو شکمم. آهسته از جام بلند شدم. دستمو به دیوار گرفتم و از اتاق بیرون رفتم. همزمان با ورودم به نشیمن در باز شد و آقا سهیل در حالی که داشت سر به سر دانیال می‌ذاشت وارد نشیمن شد. تو اون چند وقت زیاد ندیده بودمش، اما میدونستم همچنان اصرار داره که من بعد از زایمانم برم خونه‌شون. آخه شنیده بودم چند تا پرستار برای پسراش گرفته بود، اما هیچ کدوم بیشتر از 1 ماه دوام نیاورده بودن. آقا سهیل که صورت در هممو دید قدمی به جلو برداشت و گفت: حالتون خوبه فریما خانوم؟ گریه‌ام گرفت. دلم نمیخواست کسی جز حمیدرضا منو اینجوری خطاب کنه. فریما خانم گفتنش انگار منو میبرد به روزای خوش زندگیم با حمیدرضا و تو اون شرایط و اون حال روحی حتی لحظه‌ای نمیخواستم به اون روزا فکر کنم تا حسرت بشه و بغض به گلوم بیاره. به سختی گفتم: دانیال جان، میری مامانتو صدا کنی؟ دانیال چشم میگفت و به سرعت از پله ها دوید بالا. یه دفعه دردی زیر دلم پیچید و حس کردم خودمو خیس کردم. با خجالت به زمین خیس زیر پام نگاه کردم و اشک رو صورتم نشست. از شدت شرم دلم میخواست بمیرم. با خودم گفتم: حال روز تو ببین فریما، ببین به چه روزی افتادی که جلوی یه غریبه باید درد زایمان بکشی. دلم داشتی که تیکه میشد. دلم محبت ننه رو میخواست. دلم لک زده بود واسه تشرای بیبی جون که اگه بود میگفت ببین همه جا رو نجس کردی. دلم حمایت آقا جونم رو میخواست. دلم مردی رو میخواست که هنوز نتونسته بودم نامردیشو باور کنم. چنگی به دیوار زدم و نالیدم: من ببخشید، دست خودم نبود. آقا سهیل سراسیمه جلو اومد و بی تعارف زیر بازومو گرفت و گفت: هول نکن دختر جون، کیسه آبت پاره شده. یگانه خدا بیامرزم سر سام همینجوری شد. اصلا نترس، الان با افسانه میبریمت بیمارستان. دندونامو رو هم میفشردم و سعی میکردم جلوی داد کشیدنمو بگیرم. طولی نکشید که افسانه خانم حاضر و آماده از پله‌ها پایین اومد. دانیالو به زینب سپرد و خودشم به کمک آقا سهیل منو سوار اتومبیل کردن و به سمت مریض خونه رفتیم. در لحظه به لحظه بیشتر میشد، اما از شدت شرم حتی جرئت نداشتم آخ بگم. ای کاش الان تو این شرایط حمیدرضا کنارم بود. اما افسوس که زندگی جز حسرت چیزی واسه من نداشت. ناخنامو تو گوش دستم فرو کرده بودم و به سختی سکوت کرده بودم و جلوی جیغ کشیدنمو گرفته بودم. افسانه خانومم کنارم نشسته بود و مدام دلداری میداد و سعی میکرد بهم قوت قلب بده. اما من ترسیده بودم. شاید هیچ وقت تو عمرم به اندازه اون روز ترس نداشتم. ترس این که بمیرم و بچه‌م بیکس و تنها بمونه. ترس این که بمونم و نتونم از امانتی که خدا بهم هدیه داده به خوبی نگهداری کنم. ترس این که کم بیارم، که خسته بشم و خطا کنم. چنگی به دست افسانه خانم زدم و به سختی گفتم: افسانه خانم، اگه طوریم شد شما باید بدونید من اهل کجا، خانواده‌ام کجا، که بچه‌مو بدید به اونا. بعدم شروع کردم اسم روستا و آدرس خونه رو به افسانه دادن. افسانه خانم اخ می‌کرد و تشری بهم زد: ساکت شو فریما، این همه زن این دردو کشیدن مگه مردن که دور از جون تو بخوای بمیری؟ با گریه گفتم: اون همه زن این من بدبخت و بیکس و تنها نبودن. اون همه زن غریب نبودن، شوهر داشتن. تو رو خدا قول بدید اگه طوریم شد. افسانه خانم حرفمو قطع کرد و با حرص گفت: خیلی خوب، اگه مردی من بچه‌تو تحویل مادرت میدم. حالا ساکت شو و اینقدر مزخرف هم نباف. دردی که حس می‌کردم داره تک تک اعضای بدنمو نابود میکنه. با تولد پسرک سرخ و سفیدم به آنی از بین رفت. به محض ورودم به مریض خونه به اتاق زایمان منتقل شدم و تو کمتر از 1 ساعت زایمانم تموم شد و پسرمو تو بغلم گذاشتن. با وجود خانم دکتر بیشتر از اون چیزی که باید بهم رسیدگی میشد و همه چیز خیلی خوب پیش رفت. یادمه وقتی پسرمو تو بغلم گذاشتن، وقتی نگام کرد انگار تمام درد و غصه هم یادم رفت. انگار این بچه اومده بود تا مرهمی برای دردای قلبم باشه، تا بهم نشون بده خدا هر دری رو ببنده در دیگه‌ای رو واسط باز میکنه. دلم نمیخواست حتی لحظه‌ای ازش دور باشم. خیلی کوچولو بود، نمیشد فهمید شبیه کیه، اما به طرز عجیبی فرم چشماش منو به یاد حمیدرضا مینداخت. انگشتاشم عین انگشتای خودم باریک بود، خودشم توپلی بود و انقدر شیرین بود که دل افسانه خانومو برده بود. انتظار داشتم بعد از زایمانم افسانه خانم عذرمو بخواد، اما انگار با تولد پسرم افسانه خانم همه چیزو به دست فراموشی سپرده بود. اسمشو به خواست خودم گذاشتم حامی، تا حامی و پشتیبان مادر تنهاش بشه، تا یادم نره تو روزایی که به دنیا آوردمش هیچ پناه و حامی نداشتم.
و اگه افسانه خانم و خانواده‌اش که غریبه‌ای بیش نبودن اونا رو نداشتم، معلوم نبود سرانجامم چی میشه. چند روزی از زایمانم گذشته بود که یه روز ستاره به دیدنم اومد. احمد حسابی بزرگ شده بود و کم کم داشت حرف میزد. ستاره بسته سبز رنگی کنار تشک پسرم گذاشت و با شرمندگی گفت: منو ببخش فریما. پوزخندی زدم و بدون اینکه جوابشو بدم حامی رو بغل گرفتم و به بهونه شیر دادنش راهی اتاق خودم شدم. حقیقت این بود که من اصلا آدم کینه‌ای نبودم. یعنی به خاطر رفتار آقا جون و دلشکستگیم همیشه سعی می‌کردم خلاف اون عمل کنم و بخشنده باشم. اما ستاره بد کرده بود باهام. کسی که فکر می‌کردم دوستمه و میتونم روش حساب کنم، تو بدترین شرایط پشتمو خالی کرده بود. حتی با رفتارش باعث شده بود من یه شب روم نشه پیشش بمونم. سرم گرم حامی بود که تقی به در خورد و افسانه خانم وارد اتاق شد. با دیدنم لبخند محوی زد. چقدر مدیون این زن بودم. تو روزایی که عزیزترین آدمای زندگیم هم خونای خودم رهام کرده بودن، من چقدر خوشبخت بودم که خدا این زن رو سر راهم گذاشته بود. کنارم نشست و همونطور که دست حامی رو نوازش میکرد گفت: ستاره اومده دیدنت. با صدای گرفته لب زدم: میدونم افسانه خانم، اگه شما ناراحت نمیشید من دوست ندارم ببینمش. آهی کشید و گفت: من نمیدونم بین شما دوتا چی گذشته، اما چهره ستاره نشون میده که خیلی پشیمونه. تو که اومدی تو اتاق زد زیر گریه. لبخند تلخی زدم. منم خسته از نارو خوردن و از تنها گذاشته شدن و دیگه بسم افسانه خانم. نمیخوام به این رابطه ادامه بدم. یه روزی فکر میکردم با ستاره دوستم و برای این دوستی هر دو باید از یه سری چیزا بگذریم. اما ستاره بهم نشون داد که فقط و فقط به فکر خودش و پسرشه و دیگران براش ذره اهمیت ندارن. منم ترجیح میدم راهمو از همچین آدمی جدا کنم. قرارم نیست اون آسیب ببینه. همونطور که خودش میخواست میتونه به زندگیش ادامه بده، اما کاری به من نداشته باشه. افسانه خانم خم شد و بوسه‌ای به دست حامی زد. باشه، بهش میگم برگرده و دیگه همین اطراف پیداش نشه. فقط یه چیزی فریما. سوالی نگاش کردم. مکسی کرد و بعد گفت: برای سجل حامی میخوای چی کار کنی؟ این بچه باید سجل داشته باشه. بابا نالیدم. نمیدونم. میگی چی کار کنم؟ صیغه نامه نداری؟ یه مدرکی که باهاش بتونی شوهرتو مجبور کنی واسه این بچه سجل بگیره؟ پوزخندی زدم و گفتم: نه افسانه خانم، من هیچی ندارم. من حتی سجل شوهرمو ندیده بودم. صیغه ناممونم پیش خودش بود و من هیچ وقت ازش نپرسیدم کجاست و اصلا دست من نبود. تازه افسانه خانم، حمید رضا ما رو ترک کرده. من از اون شهر فرار کردم تا زندگی اونو به هم نریزم. الان با یه بچه برم آوار بشم رو زندگی یه زن بدبخت‌تر از خودم؟ افسانه خانم آهی کشید. به هر حال این بچه سجل میخواد. نمیشه تا ابد بدون سجل باشه. کمی فکر کردم و گفتم: میخوام برگردم برم پیش خانواده‌ام. شده برم به دست و پای آقا جونم بیفتم تا منو ببخشه. میرم بهش میگم خطا کردم که بهشون پشت کردم. میدونی چیه؟ از وقتی پسرم به دنیا اومده لحظه ای از فکر ننم بیرون نمیام. آقا جونم کینه کرده، اون که گناهی نداره. شاید تا الان فهمیده باشه چی به سر من اومده. شک ندارم دلنگرانمه. میرم تا لااقل ننمو از نگرانی در بیارم. اگه قبولت نکنن چی؟ اگه نخوان تو رو با یه بچه تو خونشون راه بدن چی کار میکنی؟ بالاخره اونجا روستاست. محیطش خیلی فرق میکنه با شهر. کمی فکر کردم. این کارو با هم نمیکنن افسانه خانم. از اول اشتباه کردم که بهشون نگفتم چی به سرم اومده. راستش حرفای ستاره منو بدجور وسوسه کرده بود. وگرنه همون موقع باید بهشون میگفتم حمیدرضا تنهام گذاشته. درسته بیرونم کرده بودن. اما اگه حقیقتو میگفتم شاید فرق میکرد. شک ندارم هر طور شده بود منو میبخشیدن و قبولم میکردن. اشتباه از من بوده. افسانه خانم از جاش بلند شد. خیلی خوب. صلاح کار خودتو بهتر میدونی. من فقط میتونم راهنماییت کنم. البته که بودنت پیش خانواده‌ات به نفعته. ولی اگه حس کردی جایی اونجا نداری، برگرد همینجا. لبخندی زدم و گفتم: خدا شما رو سر راهم قرار داد تا تو سخت‌ترین روزای زندگیم تنها نباشم. من تا ابد زیر دین شما. الانم شما بگید بمونم، میمونم. چشم. افسانه خانم دستمو فشرد و گفت: اول برو پیش خانواده‌ات، اگه قبولت نکردن برگرد اینجا. حتی میتونی حامی رو هم پیش ما بذاری و خودت تنها بری ببینی چی پیش میاد. زمزمه کردم: نه، طاقت دوری حامی رو ندارم. افسانه خانم با لبخند نگام کرد. حق داری والا. ماشاءالله اونقدر تو دل بروه که منم طاقت دوریشو ندارم. چه برسه به تو که مادرشی. خیلی خوب، بذار چله بچه برسه، خودم میفرستمت بریده.
ازش تشکر کردم و سرمو گرم حامی کردم. روزای بعد انگار زمان روی دور تند افتاده بود. از صبح اونقدر درگیر حامی می شدم که نمیفهمیدم زمان چطور میگذره. تابستونم شروع شده بود و دانیال دیگه درسی نداشت و بیشتر روزا رو میرفت خونه ی آقا سهیل و با پسرش سرگرم بازی میشد. منم علنا کاری جز رسیدگی به حامی نداشتم. افسانه خانومم مستقیما به خورد و خوراکم رسیدگی میکرد و این حجم از محبتش منو شرمنده میکرد. و دلم میخواست زودتر چله حامی سر بیاد و برگردیم ده تا اینقدر زحمت به دوش این خانواده نندازم. دلم لک زده بود واسه ننه و خواهرام، حتی برای آقا جونی که منو با بیرحمی تموم از خودش رونده بود. اوایل مرداد ماه بود و چله حامیم گذشته بود که از افسانه خانم خواستم کمکم کنه تا برگردم ده. اونقدر تو مدت بهش زحمت داده بودم که واقعا شرمندش بودم و دین بزرگی به گردنم داشت. افسانه خانم حسابی تو اون مدت به حامی عادت کرده بود و سعی می‌کرد از رفتن منصرفم کنه، اما وقتی اصرارمو دید بهم کمک کرد تا برگردم. یادم راننده مطمئنی خبر کرده بود تا منو به ده ببره و ازش خواسته بود تا یه روزم اونجا بمونه تا اگه تصمیم برگشتن داشتم مشکلی واسم پیش نیاد. اما روز خداحافظی که رسید رو کرد بهم و گفت: فریما جون، مطمئنی؟ اگه بری و شرایط بدتر بشه چی؟ آروم گفتم: از این بدتر افسانه خانوم، تک و تنها توی شهر غریب با بچه‌ای که سجل نداره و خانواده‌ای که مدت‌هاست ازم بیخبرن. اگه شما نبودید معلوم نبود چی به سر من بیاد. به نظرم اگه برم بهتره. باشه، فقط یادت نره هر وقت حس کردی جای اونجا نداری میتونی برگردی همینجا پیش من. کمکت میکنم به آرزوت برسی. اصلا داداشم بهم قول داده که اگه بخوای میتونی تو آموزش و پرورش استخدام بشی. لبخند با محبتی نثارش کردم. من تا ابد مدیون شما محبتتونم. دعا کنید آقا جونم منو ببخشه، چون دیگه طاقت دوریشونو ندارم. خلاصه اون روز صبح قبل از طلوع آفتاب از افسانه خانم و آقا اردشیر خداحافظی کردم و جواب خداحافظی سرد زینب خانم و شوهرشو دادم و دانیالو محکم بغل کردم و بهش قول دادم اگه تونستم بهش یه سر بزنم. بعدم ساک وسایلمو برداشتم و سوار اتومبیل شدم. اونقدر سوق رفتن داشتم که سر اسبا نمیشناختم. از طرفی هم از عکس‌العمل خانواده‌ام هراس داشتم. اونا وقتی من تنها بودم منو قبول نکرده بودن و حالا با یه بچه، اونم بچه مردی که ازش بیزار بودن، معلوم نبود چه برخوردی با هم داشته باشن. تو کل مسیر سعی می‌کردم به خودم امید بدم که حتما خانواده‌ام با هم برخورد خوبی میکنن و هرگز دلشون نمیاد منو با یه بچه از خونه بیرون کنن. شب از نیمه گذشته بود وقتی رسیدیم ده و مرد راننده با راهنمایی من جلوی خونه آقا جونم نگه داشت. اول می‌خواستم برم خونه سعیده و صبح بیام ده، اما با خودم فکر کردم بهتره نیمه شب و تو خلوتی کوچه برم خونمون تا اگه قراره از اونجا رونده بشم کسی منو بچه به بغل نبینه. از راننده تشکر کردم و راهنماییش کردم تا واسه خوابیدن به سمت مسجد ده بره. خودم هم ساکمو برداشتم و پیاده شدم. قلبم تون تون میزد و تمام بدنم میلرزید. حامی رو که خواب بود دست به دست کردم و ضربه‌ای به در زدم. ننه همیشه خوابش سبک بود و شک نداشتم با این صدا بیدار میشه. چند دقیقه طول کشید تا صدای قدمایی به گوشم رسید و بعد صدای خوابالود ننه که پشت در ایستاده بود و آروم میگفت: کیه؟ بغض کرده نالیدم: فریما هم. در حیاط که باز شد معطل نکردم و سری خودم رو داخل انداختم. ننه مات و مبهوت نگام کرد و زمزمه کرد: فریما، تو اینجا این بچه؟ با بغض گفتم: رام نمیدی داخل ننه؟ ننه گیج و سردرگم ساکم و برداشت و منو به سمت اتاقم راهنمایی کرد. بعدم چراغ نفتی رو روشن کرد و گذاشت رو برم و ساکت نشست و خیره شد بهم. حامی رو خوابوندم و بی اختیار بغضم شکست و زدم زیر گریه. ننه 4 دست و پا نزدیکم شد و محکم بغلم گرفت و زد زیر گریه و بین گریه ها چیزایی میگفت که اصلا متوجه نمیشدم. کمی که گذشت از خودم جداش کردم: ببخش منو ننه، زندگی همتون رو خراب کردم. ننه دستی به صورتم کشید: میدونی از وقتی رفتی و غیب شدی چقدر قصتو خوردم ننه؟ شبی نبود که با فکر سر رو زمین نذارم. این بچه چیه فریما؟ این همه وقت کجا بودی؟ چرا اون شب هم نگفتی اون نامرد چی کارت کرده؟ با تعجب گفتم: شما از کجا میدونی؟ از کجا میدونی حمیدرضا ولم کرده؟ ننه کمی دست باچه شد. حتی تو تاریک و روشنی اتاقم متوجه رنگ پریدش شدم. کمی دست کرد. رعنا گفت: یعنی من دلم طاقت نیورد. به مهدی گفتم بیاد یه سر و گوشی آب بده که چرا تو اون موقع شب تنها از شهر اومده بودی اینجا. اونم با رعنا رفته بود خونه شما. فهمیده بود از اونجا رفتید. بعدم رفته بود سراغ همون زنی که تو خونش بودی. اسمش چی بود؟ شمسی خانوم، قدسی، چه میدونم، همچین چیزی.
اون همه چیزو گفته بود و تازه اون موقع بود که من خاک بر سر فهمیدم اون شب تو چرا تنها اومده بودی اینجا. بعدش هم همه جا رو دنبالت گشتیم. آقا تو اگه ول می‌کردیم اون مردک و لطو پار می‌کرد. به سختی جلوشو گرفتیم. اما همش نگران تو بود. میگفت اگر تا امروز کاری به کارش نداشتم واسه این بود که خیالم راحت بوده یکی هواشو داره. لبخند تلخی زدم. جای بدی نبودم ننه نگاهی به حامی انداخت. این بچه، سمسمه کردم، بچه خودمه. بچه من و حمیدرضا. ننه با بهت نگام کرد و لب زد. چی؟ بچه تو با اون؟ پس چرا چیزی به ما نگفت؟ نالیدم. کی ننه؟ کی چیزی به شما نگفت؟ اصلا کسی نمیدونسته که من حاملم. ننه دروغ گفتن و اصلا بلد نبود. عادتش بود وقتی میخواست دروغ بگه چشم میچرخوند اطرافشو نگاه میکرد و نمیتونست تو چشمات نگاه کنه. منم خوب میشناختمش. بعد از مکث کوتاهی گفت مهدی دیگه رفته بود سراغ تو گرفته بود، کسی بهش نگفته بود تو حامله‌ای. با شک و تردید نگاش کردم. گفتم که ننه، کسی نمیدونست من حاملم. شما گفتی آقا جون میخواسته حمیدرضا رو لطو پار کنه. مگه حمیدرضا رو دیده بودین؟ نکنه اومده بوده اینجا؟ ننه سری گفت نه، اینجا بیاد چیکار؟ میگم یعنی اگه دستش بهش میرسید یه بلایی سرش میآورد. نمیدونم چرا حرفای ننه رو باور نکردم و برای اینکه خیالش رو راحت کنم مختصری براش گفتم که چی به سرم اومده و کجا بودم. ننه اونقدر گریه کرده بود که دیگه نفسش بالا نمیومد. پا شدم رفتم از تو مطبخ لیوان آبی واسش بیارم که یهو چشمم به آقا جون افتاد که داشت وضو میگرفت تا نماز شبش رو بخونه. چقدر دلم برای دیدن اون صحنه تنگ شده بود. برای تماشا کردن آقا جون حین وضو گرفتن و گوش دادن به ذکراش. حواسش به من نبود. غرق وضو گرفتنش بود. آهسته بهش نزدیک شدم. وضوش که تموم شد با صدای گرفته‌ای زمزمه کرد خدایا بچه‌مو به خودت سپردم. بغض کرده گفتم آقا جون. با بهت به سمتم برگشت. انگار باورش نمیشد دختری که روبروش ایستاده بود همون دختری باشه که چند لحظه قبل به خدا سپرده بودش. با دیدنم چشماش برقی زد اما سری اخم میکرد. تو اینجا چی کار میکنی؟ منو بخشیده بود. اینو از نگاهش میفهمیدم. از محبت صداش که هر چقدرم سعی کرده بود مخفیش کنه اما موفق نشده بود. دستشو گرفتم و قبل از اینکه به خودش بیاد سری بوسه‌ای روش زدم و با گریه نالیدم اومدم به پاتون بیفتم تا حلالم کنید آقا جون، تا ببخشید دختر خطاکارتونو. آقا جون خیره شد بهم. اشک حلقه زده توی چشمش قلبمو به درد می آورد. سمسمه کرد بد کردی بابا. بعد سرمو زیر انداختم و گفتم غلط کردم آقا جون، شما بزرگترید، شما ببخشید به بچگی و نادونی. دست که انداخت دورشونم و محکم بغلم کرد. حس کردم وارد بهشت شدم. محکم بهش چسبیدم. عین ماهی دور افتاده از آب. تازه فهمیده بودم چقدر محتاج این محبت بودم. چقدر دلم لک زده بود برای مردی که محبتش خالصانه بود. آقا جون منو کشید عقب و پیشونیمو بوسید و گفت کجا بودی این همه وقت بابا؟ نگفتی؟ حرفش با صدای ننه قطع شد. ننه با قدمای بلند جلو اومد و رو به من گفت برو تو اتاق مادر، بچه بیدار شده گوش نشه. آقا جون یهو چشماش گرد شد و با بهت گفت بچه؟ خواستم حرفی بزنم که ننه گفت فریما ننه تو برو، من واسه آقا جونت میگم. راستش خودمم رو نمیشد جلوی آقا جون وایسم و بگم بچه دار شدم. واسه همین سری چشمی گفتم و پاتوند کردم سمت اتاق. حامی رو بغل گرفتم و از پنجره تو نور کم ما خیره شدم به ننه که داشت تون چیزایی رو واسه آقا جون تعریف میکرد. نمیدونم چرا یه حسی بهم میگفت داره چیزی رو ازم مخفی میکنه. اما اونقدر خسته بودم که حالا حوصله کنجکاوی نداشتم. واسه همینم حامی رو شیر دادم و خودمم اونقدر خسته بودم که کنارش خوابم برد. صبح با صدای خروس بی محل همسایه چشم باز کردم. یادم قبلا وقتی صداشو میشنیدم کلی واسش خط و نشون میکشیدم. اما اون روز حتی شنیدن صدای خروس همسایه هم حالمو خوب میکرد. اصلا هر چیزی که منو به یاد بودنم تو ده مینداخت حالمو خوب میکرد. زندگی اونقدر بهم سخت گذشته بود تو این مدت که حتی بودن تو دهی که یه روزی با چشم گریون و تن و بدنی زخمی ازش فرار کرده بودم برام آرزو شده بود. از جا بلند شدم و کش و قوسی به خودم دادم. نگاهی به جای حامی انداختم. نبود. گوش که تیز کردم صدای هیجان زده رعنا به گوشم رسید. ننه بدش به من این پدر سوخته رو. این فریما هم چقدر میخوابه ها. شیطونه میگه برم بیدارش کنم. لبخندی زدم و از جا بلند شدم. صدای ضعیف ننه به سختی به گوشم میرسید. رعنا دیگه تکرار نمیکنم و به خدا قسم بخوای تو این ماجرا دخالت کنی شیرم و حلالت نمیکنم. کنجکاو شدم.
آهسته پنجره اتاقم رو باز کردم و گوشم رو تیز کردم. اما صدای بازی بچه‌های ماهبانو و ترنج لحظه به لحظه بیشتر میشد. از بین حرفای رنا هم فقط چند کلمه شنیدم. اصلا من خفه میشم. خودتون میدونید. اما به خدا اشتباه میکنید. دستی به لباسم کشیدم و رفتم تو حیاط. بچه‌ها با دیدنم دورم کردن و مدام خاله خاله میکردن. برادرام دور و برم بودن و همینجور نگام میکردن. تک تکشون رو بوسیدم و بعد فرو رفتم تو بغل مهربون ماهبانو. بوسه‌ای به صورت ترنج زدم و محکم در آغوش رنا فرو رفتم. رنای خنده رو، خواهر مهربونم. انگار باری از روشونم برداشته شده بود. رنا نیشگون آرومی از هم گرفت و آهسته زیر گوشم گفت: بابت این پنهون کاریت یه تنبیه اساسی میشی. فکر نکن میتونی قصر در بری. بعد از احوال پرسی و روبوسی با همه، چشمم به بیبی جون افتاد که با حساداش از اتاقش بیرون میومد. خیلی آهسته راه میرفت و اون یکی دستش رو هم به دیوار گرفته بود. از دیدنش تو اون شرایط بغض تو گلوم نشست و با تعجب نگاهی به رنا انداختم. رنا با غصه گفت: سکته کرده. الان بهتره ولی. با چشمای اشکبار با قدمای بلند به سمتش دویدم و بی حرف محکم بغلش کردم. ای دختره ناسپاس، ببین چی به سر بیبی جونت آوردی. بیبی جون گله می‌کرد و صورتمو می‌بوسید. با گریه کمکش کردم روی تخت بشینه و با شرمندگی گفتم: نگید بیبی جون، به خدا تا عمر دارم شرمندگی روی شما. بیبی جون نگاه بدی به هم انداخت. بدید بغلم اون پدر سوخته رو. رنا حامی رو تو بغل بیبی جون گذاشت. بیبی جون با سوق نگاش کرد و گفت: ای خدا، کوه نمکه. ماشاءالله بهش. خدا حفظش کنه. رنا برای عوض کردن حال و هوامون با شیطنت گفت: بیبی جون، واسه بچه‌های ما اینقدر سوق نکردی یا؟ بیبی جون تشری به رنا زد و با غصه گفت: آخه کدومتون عین این دختر بی کس و تنها زایمان کردید؟ کدومتون تو غربت و بین غریبه‌ها روزای سخت بارداریتون رو گذروندید؟ بعدم شروع کرد به گله کردن از من که چرا از اول نیومدم براشون توضیح بدم که چی به سرم اومده و به جای پناه آوردن به غریبه‌ها نیومدم از خانواده خودم طلب بخشش کنم. متوجه شدم تمام ماجرا رو ننه واسه بیبی جون تعریف کرده. ترنج از جاش بلند شد و حامی رو از بغل بیبی جون گرفت و گفت: دیگه تموم شد بیبی جون. حرف زدن از گذشته که دردی رو دوا نمی‌کنه. فعلا باید به فکر آینده باشیم. بعدم رو کرد به من: بچه از سجل داره؟ سری به نشونه نه تکون دادم. ننه که اونورتر نشسته بود گفت: فریما مادر، میخوای چیکار کنی؟ نمیشه که بچه بدون سجل بمونه. ماهبانو گفت: میشه یه گواهی فوت واسه پدرش جور کرد و واسه سجل گرفت. هان. با بغض نگاش کردم و زمزمه کردم: پدرش زنده است. ننه رو ترش کرد: زنده است که زنده است. وقتی سرش گرم زندگی خودشه و کاری به کار تو نداره یعنی زنده نیست. لااقل واسه تو زنده نیست فریما. تو رو خدا ول کن این عشق و عاشقی رو. دیدی که تاوانش چقدر سخت بود. پای یه بچه‌ای بیگناه هم به این زندگی باز کردی. الان میخوای چیکار کنی؟ میخوای بری به اون مردک بگی بیاد واسه بچه‌ت سجل بگیره؟ میدونی اگه بفهمه بچه‌ای داری اونو ازت میگیره و نمیذاره چشم تو بهش بیفته؟ هان. آهی کشیدم. این کارو نمیکنه ننه. ماهبانو با قیس گفت: یه روزم میگفتی منو ول نمیکنه. میگفتی دوستم داره و باهاش خوشبختم. چی شد فریما؟ چی شد اون خوشبختی که ازش دم میزدی؟ کون مردی که به خاطرش پا گذاشتی روی خانوادت. یکم فکر کن فریما. تو رو خدا بزرگ شو و اینقدر با خطاهات ما رو به دردسر ننداز. اشک نشست روی صورتم. رنا هرسی گفت: چه خبرت ماهبانو؟ بذار برسه بعد شروع کن به سوال جواب کردن و تحقیر کردنش. نمیبینی خودش حال روز خوشی نداره؟ ما که خواهریم باید راه درست جلو پاش بذاریم. ماهبانو پوزخندی زد: فعلا خانم اونقدر خودسر شده که حرف و نظر دیگرون واسش ذره اهمیت نداره. آبرو نذاشته واسه ما. به خدا جرئت ندارم از خونه بیام بیرون. جرئت ندارم پای صحبت کسی بشینم بس که میپرسن خواهرت کو؟ کجا رفت؟ با کی رفت؟ جلوی خانواده شوهرم همش سرم زیره. فقط من اینجوری نیستم. همین ترنج کم سرکوف نشنیده از دایی خانوادش. همین خودت رنا. با اینکه اینقدر زبون درازه اما کم حرف نشیدی از مهدی و خانوادش. با گریه سرمو پایین انداختم. فکر نمی‌کردم خطای من جز خودم روی زندگی بقیه هم اینقدر تأثیر گذاشته باشه. اما انگار اشتباه می‌کردم. بیبی جون نگاه بدی به ماهبانو انداخت. اومدی اینجا خون به جیگر این بچه کنی؟ یالا پاشو برو خونت. از این به بعدم هر کسی پرسید خواهرت کو دیگه براش جواب داری. برید اونقدر دل این بچه رو خون نکنید. خطا کرده. آدم که نکشته اینقدر اذیتش می‌کنید. با بغض ندیدم. نه بیبی جون، حق دارن. هر چی بگن حق دارن. من خطا کردم.
با اشتباهم زندگی همه رو خراب کردم. الانم اگه راهی جز برگشتن داشتم هرگز بر نمیگشتم تا بیشتر شما را عذاب بدم. هیچ کسی نمیدونه من تو این مدت چی کشیدم. شهریور که بیاد میشه 1 سال که من تنهایی گلیم خودم از آب بیرون کشیدم. درسته که بیش آدمای مطمئنی بودم، اما کیه که جای خانواده آدمو بگیره؟ من 1 سال خون دل خوردم. هر روز و هر لحظه‌اش خودم رو بابت انتخاب غلطم لعنت کردم. هر لحظه‌اش دلم میخواست برگردم و به پاتون بیفتم تا منو حلال کنید. بچه بودم، اشتباه کردم، تاوانشو هم دادم. اگه فکر میکنید کم تاوان پس دادم، بازم حاضرم هر کاری کنم تا ببخشید منو. من حامله بودم. اگه دلم یه لیوان آب میخواست روم نمیشد بگم. مثل شماها نبودم که تو دوران بارداری ننه رو داشتید، خانواده شوهراتون رو داشتید و همه عین پروانه دورتون میچرخیدن. فکر کنم این بیشترین تاوانیه که دادم. رهنا اومد نزدیک و با قصه بغلم کرد و رو کرد به ماهبانو. همینو میخواستی که نیومده اشکشو در بیاری؟ نمیبینی خودش حال روز خوبی نداره؟ ناسلامتی تازه زایمان کرده، به خدا گناه داره. ماهبانو سکوت کرد و بعد از سکوتی کوتاه گفت ببخش آبجی، بعد حرف زدم، دست خودم نبود. حالا که اومدی بمونی باید فکرامونو بریزیم رو هم تا دیگه بابت اشتباهی که کردی تاوان ندی. اول از همه باید برای این بچه سجل بگیری. من میتونم از عباس بخوام یه صیغه نامه و یه گواهی فوت برامون جور کنه به اسم حمیدرضا. اینجوری میتونی واسه بچه‌ت شناسنامه بگیری. ماهبانو راست میگفت. عباس شوهرش هر کاری از دستش برمیومد. اینقدر تو ژاندارمری رفت و آمد داشت و باهاشون عیاق بود که هر کاری میتونست بکنه. آروم لب زدم. هر کاری فکر میکنی درسته انجام بدید. چی میتونستم بگم؟ بعد از اون همه خطا و اشتباه حقی نداشتم که بخوام نظر بدم. 1 ماهی از برگشتنم به ده میگذشت و تمام اون 1 ماه و عین زندانیا تو خونه حبس شده بودم. ننه میگفت تازه اسمت از سر زبون افتاده و بهتره کسی از برگشتنت با خبر نشه، مخصوصا که بعد از این همه وقت با یه بچه برگشتی. اینجوری باز باید جواب سوالات تموم نشدنی مردم رو بدیم و لغلقه زبون مردم بشیم. منم گله و شکایتی نداشتم، یعنی نمیتونستم داشته باشم. فقط سعی میکردم هر حرفی زدن و گوش بدم و هیچ اعتراضی نکنم. همین که تو خونه پدریم جامعم بود برام کافی بود. همین که جایی داشتم تا بی‌منت توش زندگی کنم و آدمایی دورم بودن که هر چند گاهی زخم زبون بهم میزدن اما از ته دل دوستم داشتن واسم کافی بود. اون مدتی که ازشون دور بودم برام درس عبرتی شده بود تا بفهمم خانواده رو نمیشه با هیچ چیزی عوض کرد. توی اون مدت هم ننه به بهونه‌های مختلف ارتباط و رفت و آمدش رو با همسایه و فامیل قطع کرده بود و حواسش بود در حیاط همیشه بسته باشه. اگرم گاهی کسی میومد خونمون منو با حامی میفرستاد تو اتاق بیبی جون که ته حیاط بود تا اگه حامی گریه کرد صداش به گوش کسی نرسه. روزی چند بارم به پسرا تاکید میکرد حواسشون باشه تا اسمی از من نبرن و من هر چند دلم میشکست اما سعی میکردم خودم رو دلداری بدم و زیاد روی این موضوع حساس نشم. سرمو گرم بچم کرده بودم و سعی میکردم دوباره دردسر درست نکنم. آقا جونم هم هر چند منو بخشیده بود اما هنوزم با هم سرسنگین بود. اصلا به حامی نگاه هم نمیکرد. ننه میگفت اون شب وقتی فهمیده من از حمیدرضا صاحب بچه شدم خیلی عصبانی شده بود و خود صبح خودخوری کرده. بعدم سکوت کرده بود و حرفی نمیزد. گهگاهی با هم کلام میشد اما حامی رو کاملا نادیده میگرفت. کنار بیبی جون نشستم و با قصه گفتم خسته شدم بیبی جون، کی میشه بتونم از این خونه بیرون برم؟ بیبی جون کمی از چایشو خورد و گفت چی بگم ننه، بذار یه مدت بگذره آبا از آسیاب بیفته ببینیم چی میشه. خواستم جواب بیبی جون رو بدم که در حیاط زده شد. سری حامی رو برداشتم تا برم سمت اتاق بیبی جون که صدای محمد به گوشم رسید. ماهبانوه. اینو که گفت نفس راحتی کشیدم و نشستم سر جام. ماهبانو وارد حیاط شد و با قدمای بلند به سمتمون اومد و بعد از احوال پرسی با ننه و بیبی جون گفت مژده بده فریما خانم. سالی نگاش کردم. دست کرد و از زیر چادرش دفترچه‌ای به سمتم گرفت و با ذوق گفت سجل گل پسرت. سری سجل رو از دستش گرفتم و بازش کردم. با دیدن اسم حامی روی صفحش و اسم حمیدرضا به عنوان اسم پدر اشک حلقه زد تو چشمم. دلم میخواست بدونم حمیدرضا تو چه حال و روزیه. اصلا به فکرش میرسه ممکنه من یه بچه ازش داشته باشم. اصلا بچه‌ی پریچر به دنیا اومده یا نه؟ زندگیش با اون خوبه یا نه؟ یعنی به همین سادگی منو فراموش کرده بود. تمام اون دوست دارم و روزا و شبای خوبی که با هم ساخته بودیم و یادش رفته بود. چطور ممکن بود آخه؟ سعی کردم افکارمو پس بزنم و به سختی لبخندی روی لبم نشوندم و گفتم دست درد نکنه آبجی. از طرف من از عباس آقا هم تشکر کن.
خیلی زحمت کشیده. ماهبانو کنارم نشست و آروم لب زد. با ننه حرف زدم. منتظر نگاش کردم. یه نقل از سوی قندون برداشت و گذاشت گوشه لپش و گفت نمیشه که تا ابد خودتو تو این 4 دیواری حبس کنی. بهتره مردم بفهمن برگشتی. هر کی هم سوال کرد میگیم شوهرت فوت کرده. دیوار هاشا بلنده. میگیم تو شهر زن یکی شده بودی که مریض شده و مرده. تو هم با بچت برگشتی. با دلخوری گفتم چرا باید همچین دروغی بگید؟ ماهبانو پوزخندی زد و به تلخی گفت میخوای راستشو بگیم؟ نظرت چیه بگیم فریما پشت کرد به خانوادش و رفت زن یه مرد زندار شد. بعدم شوهرش با یه بچه ولش کرد و رفت دنبال زندگی خودش. میخوای اینو به مردم بگیم؟ آره؟ با بغض گفتم نه آبجی، نه اینو بگید، نه دروغ بگید. اصلا چه لزومی داره دیگران بدونن چی به سر من اومده؟ بیبی جون نگاهی بدی به ماهبانو انداخت و گفت باید بدونن ننه. این مردم اگه اصل ماجرا رو ندونن 1000 جور داستان و قصه میبافن واسه خودشون. یک کلاغ 40 کلاغ میکنن و حرفایی پشت سرت میزنن که باورت نمیشه. ولی وقتی خودمون بگیم چی شده و چی به سرت اومده دیگه کسی نمیشینه قصه ببافه واسه خودش. ماهبانو بعد از مکث کوتاهی گفت اینجوری بهتره فریما. برمیگردی بین مردم 4 تا مراسم و عروسی میری دلت وا میشه. بچه‌ت پا به پای بچه‌های محل بزرگ میشه. بعدم زیر چشمی نگاهی به بیبی جون انداخت. حتی یکم که بگذره میتونی شوهر کنی. خدا رو شکر زخماتم که خیلی بهتر شده. سری گفتم این چه حرفیه میزنی ماهبانو؟ من اصلا دیگه نمیخوام ازدواج کنم. ماهبانو پوزخندی زد. حالا هم خواستگار صف نکشیده پشت در فریما خانم. میگم بعدها اگه کسی پیدا شد که شرایط خوبی داشت میتونی ازدواج کنی. خدا رو چه دیدی؟ شاید خوشبخت شدی و تمام سختی‌ها رو فراموش کردی. بابا تو هنوز سنی نداری. نمیشه که تا آخر عمرت اینطور زندگی کنی. آهی کشیدم و سمسمه کردم. من با بچم خوشبختم. هر کاری بگید نه نمیگم. اما ازدواج نه. هرگز نمیتونم به ازدواج دوباره فکر کنم. یه گوشه این خونه دارم زندگیمو میکنم. اگه فکر میکنید بودنم باعث دردسره بگید یه فکری واسه اونم میکنم. اینو گفتم و با بغض از جام بلند شدم و حامی رو بغل کردم و به سمت اتاقم رفتم. ازدواج دوباره حتی اسمشم لرزه به جونم مینداخت. حمیدرضا منو ترک کرده بود. اما من که میدونستم هنوز از ته قلبم دوستش دارم. چطور میتونستم با مرد دیگه ازدواج کنم وقتی هنوز قلب و روحم متعلق به مردی بود که از نظر خودم هنوزم محرمش بودم. هنوز 1 سال از مدت صیغه ما مونده بود. هرچند حمیدرضا پیغام فرستاده بود که باقی صیغه رو بخشیده. اما من هنوزم دلم نمیخواست اینو باور کنم. ضربه‌ای به در اتاق خورد و رعنا سرکی تو اتاق کشید و وقتی دید من تنهام وارد اتاق شد. از پنجره نگاهی به حیاط انداخت و زمزمه کرد کسی نمیدونه من اینجا. یواشکی پاییدم و اومدم تو حیاط. ماهبانو حواسش نبود رو نبسته. با تعجب گفتم تو چته رعنا؟ یواشکی چرا؟ تو کل اون 1 ماه حتی یه بارم نشده بود که با رعنا تنها بشم. به طرز عجیبی ازم فاصله میگرفت. هر بارم میومد نزدیکم بشه ننه یا خودش میومد کنارمون یا ماهبانو رو میفرستاد کنارمون و اصلا اجازه نمیداد من و رعنا تنها باشیم. منم کاملا متوجه میشدم که همه دارن چیزی رو ازم مخفی میکنن. اما خب تو اون شرایط جز سکوت چاره دیگه‌ای نداشتم. یعنی بعد از اون همه خطا و اشتباه روی اینو نداشتم که بخوام پیگیر این ماجرا بشم. رعنا نشست کنارم و آروم گفت 1 ماه دنبال یه فرصتم تا باهات حرف بزنم فریما. با تعجب گفتم چی میخوای بگی رعنا؟ چی رو دارید ازم مخفی میکنید؟ از من نشنیده میگیری فریما؟ به خدا قسم به جون علی من اگه حرفی میزنم به خاطر خودته. من عشقو تو نگاه حمیدرضا دیده بودم. من زندگی خوب تو رو کنارش دیده بودم. نمیتونم بشینم و دست رو دست بذارم تا دوباره بدبختت کنه. ماهبانو دنبال اینی که شوهرت بده. واسه‌شم مهم نیست طرف کی باشه. فقط میخواد به قول خودش سر و سامون بگیری تا این رسوایی تموم شه. اصلا از من میپرسی تو رو واسه اون برادر شوهر چشچرونش میخواد که زن دومش تازه فوت کرده. من نمیتونم دست رو دست بذارم تا بدبخت بشی فریما. باید حقیقتو بدونی. همینطور که ما تو مبهوت نگاش میکردم لب زدم. حقیقت چیو؟ چرا درست حرف نمیزنی رعنا؟ جون به لبم کردی. کمی به هم نزدیک شد و صداشو خیلی آهسته تر کرد. من فقط در همین حد میدونم فریما. اونی که خبر خراب شدن زندگی تو رو به ننه و آقا جون داد من و مهدی نبودیم. ما اصلا نرفته بودیم شهر. خود حمیدرضا درست 2 ماه بعد از آخرین سفرت بده سر و کلش پیدا شد. در به در دنبالت میگشت. فکر میکرد اینجایی. اومد اینجا و کلی هم کتک خورد از آقا جون.
نذاشتن من باهاش حرف بزنم. فقط از محمد شنیدم که گفته از فریما بیخبرم. بعد اونم چند بار دیگه اومده. مهدی قدغن کرده بود باهاش حرف بزنم. بعد جور تهدیدم کرده بود. منم جرئت نداشتم رو حرفش حرفی بزنم. یه بار حمیدرضا صد راهم شد. ولی من باهاش هم کلام نشدم. اصرار داشت باهات حرف بزنه. میگفت فریما باید بدون من بهش خیانت نکردم. اما فریما، من فقط بهش گفتم از اینجا بره. مطمئنش کردم که تو اینجا نیستی چون واقعا نبودی. اونم رفت و دیگه بر نگشت. با شنیدن حرفای رنا تمام تنم یخ کرده بود. بغض داشت خفم میکرد. اشکی نشست روی گونم و نالیدم. یعنی چی رنا؟ رنا سرشو زیر انداخت. نمیدونم آبجی. به خدا منم نمیدونم حقیقت چیه. فقط وقتی داشت میرفت متوجه شدم داره لنگ میزنه. پای چپشو داشت میکشید. من نتونستم زیاد باهاش حرف بزنم. اما مشخص بود اصلا حال روز خوبی نداره. یعنی با اون حمیدرضایی که من دیده بودم زمین تا آسمون فرق داشت. هرچی هست ننه و آقا جون و ماهبانو حقیقتو میدونن. مهدی هم شاید بدونه. اما خیلی مراقب بودم به من حرفی نزنن. چون میدونستن دهن من چفت و بس نداره و یه روزی همه چیزو واسه تو تعریف میکنه. همون شبی که تو برگشتیده صبح خیلی زود ننه اومده بود خونمون. من تو خواب و بیداری بودم که صداشو شنیدم که داشت به مهدی میگفت خدا کنه دیگه سر و کله حمیدرضا پیدا نشه. بعدم اومد سر وقت منو کلی با هم حرف زد. ازم خواست حرفی از اون ماجراها به تو نزنم. گفت تو پشیمون شدی و برگشتی و به صلاحته که همینجا بمونی. ولی فریما دیگه به اینجام رسیده. نتونستم ساکت بمونم. آخه حامی پدر داره. حقش نیست بدون پدر بزرگ بشه یا اینکه یکی غیر از پدرش بخواد واسش پدری کنه. رنا داشت حرف میزد که صدای قدمایی به گوشم رسید. اشاره بهش کردم و فرس فرید و رفت پشت پرده تاقچه قایم شد. منم سری تو شکار جلوی تاقچه چیدم که در اتاق باز شد و ننه تو چارچوب در ظاهر شد. کاسه نخود کشمیش دستش بود و وارد اتاقم شد. قلبم تون تون میزد و بدنم میلرزید. ننه با تعجب گفت: فریما ننه، رنگ به صورت نداری چرا؟ چیزی شده؟ ماهبانو چیزی گفته؟ دست باشه گفتم نه چیزه، اینجا خیلی گرمه ننه، بریم تو حیاط. ننه باشه‌ای گفت و حامی رو بغل گرفت و از اتاق بیرون رفت. با رفتنش سری پرده رو کشیدم و رو به رنا گفتم: زود از اینجا برو، نمیخوام واسه درد سری درست شه. رنا سری تکون داد و ازم خواست برم تو حیاط و مراقب باشم تا بتونه توی فرصت مناسب از خونه خارج بشه. و بالاخره بعد از نیم ساعت بی سر و صدا از خونه بیرون زد. حالم بد بود. حمیدرضا برگشته بود دنبال من. این فقط و فقط یه معنی داشت. اونم این بود که حمیدرضا پشیمون شده بود. شایدم از اول منو ترک نکرده بود. رنا گفته بود پاش میلنگیده. شاید مشکلی براش پیش اومده بود که نتونسته بود برگرده. حالم بد بود. دستام میلرزید و نمیتونستم خودمو کنترل کنم. اما سعی کردم به خودم مسلط باشم و رفتم سراغ ننه و بیبی جون. ننه داشت با ذوق با حامی بازی میکرد. خوشحال بودم که لااقل ننه عین آقا جون محبتشو از بچم دریغ نکرده بود. فکرم حسابی درگیر بود. باید یه جوری میفهمیدم حمیدرضا چرا برگشته ده و دقیقاً چی به خانواده‌ام گفته. اما واقعا روی اینو نداشتم که ازشون سوالی کنم. یهو چشمم خورد به بیبی جون که با دستای کمجونش داشت باهاش رو ماساژ میداد. شاید تنها کسی که میتونست کمکم کنه اون بود. وگرنه از دست من و رنا که کاری ساخته نبود. چند روزی از اون ماجرا و شنیدن واقعیت از زبون رنا گذشته بود که عمه مهتاج اومد تا سری با آقا جون بزنه. یادم ننه از من خواست تا برم تو اتاق بیبی جون. در اتاقشو باز کردم و وارد شدم. ننه میگفت بخواد به عمه مهتاج بگه که من برگشتم. اما میگفت چون معلوم نیست که مهتاج چه عکس‌العملی نشون میده، بهتره تو رو نبینه. نیم نگاهی به بیبی جون انداختم که داشت با تسبیحش ذکر میگفت. حامی رو خوابوندم و با فاصله کمی از بیبی جون نشستم و گفتم: بیبی، به نظرت من اشتباه کردم، زن حمیدرضا شدم؟ آهی کشید و گفت: چی بگم بیبی، کاریه که شده. دیگه با فکر کردم بهش نمیخواد خودتو اذیت کنی. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: من اشتباه کردم بیبی جون. بیبی با دقت نگام کرد و گفت: اینو که 100 بار گفتی بیبی، حرف اصلی تو بزن. از موقعی که اومدی تو اتاق میخوای یه چیزی بهم بگی، اما نمیدونم چرا دست میکنی. وقتی دیدم بیبی متوجه حال روزم شده و میدونه که میخوام چیزی رو بگم، دلو به دریا زدم و گفتم: اشتباه کردم که فکر میکردم حمیدرضا ما رو ول کرده و رفته دنبال زندگی خودش. بیبی جون با تعجب نگام کرد. یعنی چی؟ تعجبشو که دیدم فهمیدم بیبی جون از چیزی خبر نداره. بیبی جون بهم دروغ گفتن. به دروغ گفتن رنا و مهدی رفتن شهر دنبال من و اونجا قدسی خانم، همون زنی که من مدتی تو خونش زندگی میکردم، بهشون گفته چی به سر زندگی من اومده.
بهشون گفته حمیدرضا یه زن دیگه داشته و تمام اون مدت منو گول زده بوده و بعدم ولم کرده رفته. ولی دروغ گفتم بیبی جون. رنا و مهدی هیچ وقت نرفتن شهر دنبال من. خود حمیدرضا اومده بوده اینجا. یه حرفایی هم بین اون و ننه و آقا جونم رد و بدل شده که من ازش خبر ندارم. میخواسته با رنا حرف بزنه، اما بهش اجازه اون کارم ندادن. رنا میگفت پاش لنگ میزده بیبی جون. بیبی با اخمایی در هم گفت خب که چی بیبی؟ حالا میخوای چی کار کنی؟ میخوای یه بار دیگه پشت کنی به خانواده‌ات به خاطر اون پسره؟ بی حرف سرمو پایین انداختم. بیبی جون که از ریز به ریز اتفاقاتی که واسه من افتاده بود خبر داشت، تسبیحش رو زمین گذاشت. یه سوال ازت میپرسم فریما، درست بهم جواب بده. منتظر نگاش کردم. تو مطمئنی حمیدرضا زن داشته؟ به فکر فرو رفتم. قدسی خانوم تایید کرده بود که دختری تو زندگی حمیدرضا بوده. ستاره گفته بود اون دختر رو عقد کرده و خود اون دخترم به من سجلش رو نشون داده بود. حتی اگه حمیدرضا به اون دختر دست نزده بود و بارداری پریچر ساختگی بود، بازم اون دختر زنش بود. اینو هرگز نمیتونستم انکار کنم. آهی کشیدم و گفتم زن داشته. اینو مطمئنم بیبی. بیبی جون با هرس گفت پس دیگه لزومی نداره به برگشتن فکر کنی فریما. خودت داری میگی زن داشته. قبل تو. شاید چشمش به تو خورده و باعث شده از زندگیش سرد بشه. شاید دل به تو بسته بوده که دل کنده بوده از زن خودش. تو که نمیخوای باعث خراب شدن زندگی یه زن دیگه بشی. میخوای؟ بغض کرده نالیدم. نه بیبی، نمیخوام. بیبی جون با تلخی گفت پس دست بردار از گشتن تو گذشته و پی بردن به حقیقت. حقیقت هرچی که باشه تو اجازه نداری به زندگی یه مرد زندار برگردی. اونم مردی که خودت گفتی زن جوون داشته که از قضا حامله هم بوده. ننه و آقا جونت هم که بعد تو رو نمیخوان دختر. هر کاری میکنه واسه خوشبختی توئه، واسه رفاه توئه. با صدای گرفته‌ای گفتم میدونم. پس سرتو گرم زندگی خودت کن فریما. دیگه هم به مردی که ولت کرد و رفت فکر نکن. آقا جونه تازه تو رو بخشیده. تازه داره دلش رو باهات صاف میکنه. بذار اینو هم بهت بگم که تا دنیا دنیاست آقا جونت راضی نمیشه تو دوباره زن اون مرد بشی. ناامید از بیبی جون بی حرف حامی رو بغل کردم و سرمو گرم شیر دادنش کردم. هرچند از ته دلم میخواستم بفهمم حمیدرضا چرا برگشته. اما خب به قول بیبی جون به هر حال حمیدرضا یه مرد زندار بود و نمیشد این کارو کرد. در اتاق بیبی جون باز شد و ننه وارد اتاق شد. پاشو فریما. به احمد گفتم اینجایی، میگه میخوام ببینمش. نگران گفتم همه چی رو بهش گفتید؟ ننه اخ میکرد. همه یه چیزایی که لازم بود بدونه رو بهش گفتم. تو با اجازه پدرت به عقد یکی تو شهر در اومدی و وقتی حامله بودی شوهرت فوت شده. احمد باور کنه کم کم این همه داستانه که پشتت گفتن میخوابه و مردم همه چی رو فراموش میکنن. تو هم چیزی غیر از این نمیگی. فهمیدی؟ سری تکون دادم و همراه حامی به سمت نشیمن رفتم و پشت سر ننه وارد شدم. عمه محتاج با دیدنم پشت چشمی نازو کرد و سلام سردی داد. با فاصله ازش نشستم و سرمو گرم حامی کردم. عمه با زبون تلخی گفت ببین چی به روز خودتو خواهر بدبخت من آوردی؟ با یه تصمیم احمقانه گند زدی به زندگی همه. جوابشو ندادم چون ننه اشاره کرد ساکت باشم. عمه که سکوت منو دید دور برداشت و گفت اگه نشسته بودی سر زندگی نه خواهر من و عماد به این حال روز میافتادن، نه تو با یه بچه برمیگشتی خونه آقات. بعدم رو کرد به ننه. شوهرش همون آقا معلم ده بود، همونی که مائده میگفت با دختر سر و سری داره. ننه دست باچه گفت نه، فریما زن یه بازاری شده بود. خدا بیامرز مرد خوبی بود. منم یه بار رفتم خونه زندگی بچه‌مو دیدم. وضع خوبی هم داشت. منتها عمرش به دنیا نبود. بعد فوتش هم برادرش به بهونه شراکت هر چی داشت و نداشت و از چنگ این دختر بدبخت ما در آورد. ما هم گفتیم برگرده ده پیش خودمون بهتره. با تعجب نگاهی به ننه انداختم. جوری داستان سرایی میکرد که هر کی نمیدونست باورش میشد. اما پوزخندی زد. عفت، تو حالا هر چی دلت میخواد بگو. اما مردم که کور نیستن. دختر تو دست تو دست اون پسره دیده بودن. بعدم که همون آقا معلمه چند باری اومده بود ده و سعی میکرد با ریش سفیدای ده صحبت کنه تا اختلافش با برادرم برطرف بشه. دفعه آخرم که از شنیدن حرفای عمه جا خورده بودم. ننه هم همینطور. واسه همین ننه وسط حرف عمه پرید و گفت محتاج، اختلاف آقا جعفر با اون جوون سر چیز دیگه ای بود. ربطی به فریما نداشت. اون کسی که دست و دست فریما بوده شوهرش بوده. هر کی هر چی گفته دروغ بوده. ما که دیگه به شما دروغ نمیگیم.
عمه مهتاج ابرو بالا انداخت و جوری بهمون نگاه میکرد که راحت میشد فهمید حتی یک کلمه از دروغای ننه رو باور نکرده. بعدم که سکوت و دستپاچگی ما رو دید، گلوی صاف کرد و گفت: اصلا این دختر از اولش هم قسمتش تو همین ده بوده عفت. به آقاش گفتم، چند بارم گفتم. حالا هم جلوی خودش بهتون میگم. عماد خدا رو شکر یکم حال و اوضاعش بهتر شده. زبونش باز شده و یکی از پاهاشو میتونه حرکت بده. هر کی ندونه خودمون میدونیم که با استوبانی و حال و روزش همین دختره خیره سره. الانم واسه این که وجدانتون آسوده باشه این دختر رو عقد عماد کنید. هم فریما یه سایه بالا سرشه، همین بچه بی پدر بزرگ نمیشه. عمادم یکی کمک حالش باشه، کم کم راه میفته و مشکلش حل میشه. با بغض نگاهی به ننه انداختم. سکوت ننه رو که دیدم با خشم گفتم: بچه من نیازی به پدری کردن عماد نداره عمه. لطفاً دیگه از این پیشنهادا به من ندید. من نمیخوام دوباره ازدواج کنم. اونم با آدمی عین عماد. عمه نگاه بدی بهم انداخت. خیلی هم دلت بخواد. فکر کردی با این سر و ریختت کی میاد میگیرتت؟ تازه یه بچه هم داری که حتی معلوم نیست آقاش کی باشه. تو این دور زمونه کی یه بچه‌ای بی پدر رو بزرگ میکنه؟ اش نشست روی گونم. دیگه نتونستم ساکت بمونم. با حرص از جان بلند شدم و گفتم: شما که اینقدر عمادو دوست داری دختر خودتون رو بهش بدید. شنیدم شوهرش طلاقش داده و برگشته پیش خودتون. ننه با صدای بلندی اسممو صدا زد و ازم خواست ساکت شم، اما نمیتونستم. حامی رو به خودم فشردم و گفتم: عمه مهتاج، برای من فقط ننه و آقا جونم اجازه دارن تصمیم بگیرن. جز این دو نفر احدی حق نداره بهم بگه چیکار کنم چیکار نکنم. اینا رو که گفتم منتظر جواب عمه نموندم. پاتون کردم و از نشیمم بیرون زدم. لحظه آخرم صدای عمه رو شنیدم که میگفت: بلا بدور، چه زبونی؟ وقتی خود سر میفرستین شهر همین میشه دیگه. زبون دراز و وقیح. ای خاک بر سر من که دلم واسه این وزه سوخت. با گریه به اتاقم پناه بردم. گریم از رفتار عمه نبود، چون اونو خوب میشناختم و میدونستم از هر فرصتی برای نیشو کنایه زدن استفاده میکنه. گریم بابت سکوت ننه بود. انتظار داشتم وقتی عمه از عماد حرف زد ننه جواب درشتی بهش بده. اما ننه عین همیشه سکوت کرد و با سکوتش بیشتر منو بی‌حرمت کرد. عمه که از برگشتنم با خبر شد، کم کم کل اهالی ده فهمیدن دختر خطاکار آقا جعفر بیوه شده و با یه بچه دست از با دراستر برگشته خونه پدرش. خانواده مادری به دیدنم اومده بودن و سعی می‌کردن با سوال جواب کردنم به حقیقت ماجرا پی ببرن. منم به دستور ننه تمام حرفایی که بهم دیکته شده بود رو تکرار می‌کردم و هر نوع رابطه‌ای با حمیدرضا رو حاشا می‌کردم. یه باری که از دختر داییام که خواهر شوهر ترنج بود وقتی تلاش می‌کرد از زیر زبونم بکشه چه رابطه‌ای با آقا معلم داشتم، بین حرفاش گفت: والا این آقا معلمه همین چند وقت قبل اومده بود ده. خیلی شکسته و داغون شده بود. من در مسجد دیدمش. داشت با پیش نماز ده حرف میزد. به خدا بین حرفاش اسم تو رو شنیدم. یه جای زخمم رو صورتش بود. خودشم که لنگ میزد. موهای شقیقشم سفید شده بود. اگه 1 سال معلمم نبود اصلا نمیشناختمش. ماتو مبهوت نگاش کردم. راحل شونه‌ای بالا انداخت و گفت: مشخص بود اومده دنبال تو. به سختی گفتم: حتما اشتباه میکنی راحله. چرا باید بیا دنبال من آخه؟ من که با اون ارتباطی نداشتم. راحل ابرویی بالا انداخت. به هر کی دروغ بگید، به ما که فامیل هستیم که نمیتونی دروغ بگید. والا خودت ترنج واسه داداشم گفته بود تو بی خبر از همه زن این پسر شدی. یعنی ببین چه شانسی داشتی که پسره چشم بسته روی این وضعیت سوختگی و مطلقه بودنت. راستشو بگو فریما، جادو جنبلش کرده بودی؟ طلسمی چیزی گرفته بودی؟ بابا خب به ما هم بگی که چیزی نمیشه. اینا رو گفت و شروع کرد به خندیدن. بدون اینکه جوابشو بدم حامی رو بهونه کردم و از کنارش با شدم. روز به روز بیشتر کنجکاو میشدم تا بفهمم حمیدرضا واسه چی برگشته. دلم میخواست بدونم تو مدتی که نبوده چه بلایی سرش اومده و چرا با صورت زخمی و پای لنگون برگشته دنبال من. بوی پاییز برای من همیشه یادآور روزای خوش مدرسه بود. برگ درختای سرد شده و مدرسه‌ای که باز شده. حرف و حدیثا در مورد من تمومی نداشت. و ننه با دروغی که سرهم کرده بود انگار بیشتر اسممو سر زبون انداخته بود. روزای سختی رو میگذروندم. آقا جون خسته از طعنه‌های خانواده‌اش با هم تلخی میکرد. و ننه حتی دلش نمیخواست پاشو از خونه بیرون بذاره. مدامم بهم طعنه میزد که ببین نگاه کن چه زندگی واسمون ساختی. همش تقصیر توئه. اگه تو اشتباه نکرده بودی هیچ کدوم از این اتفاقات نمیافتاد. دلم میشکست از حرفاش. از حرفای مادری که انتظار داشتم تموم قد پشت دخترش باشه و نبود. آبان از راه رسیده بود و من روز و شبم رو با پسرم میگذروندم.
از رفتارهای سرد آقا جون و نگاه‌های تند محمد و کم محلی‌های ننه به سطوح اومده بودم و ترجیح میدادم بیشتر وقتمو توی اتاقم بگذرونم. حامی تازه غر زدن رو یاد گرفته بود و من با ذوق به تلاشش نگاه میکردم. برام خواستگار پیدا شده بود. اونم چه خواستگاری. مرد 50 ساله زن مرده‌ای که 2 دختر بزرگ داشت. یکی از دختراش 2 سال و یکی دیگه هم 1 سال از من بزرگتر بود. جالب اینجا بود که جز رنا همه میگفتن بخت بهت رو کرده. میگفتن آقا یدالله وضع مالی خوبی داره. دختراش هم که شوهر کردن و رفتن سر زندگی خودشون و تو میشی خانم اون خونه بزرگ. از دست بخیر بودنش میگفتن و سعی داشتن راضیم کنن به این وصلت. میگفت این مرد نه این عماد بچه است که گوش به حرف مادرش باشه، نه این حمیدرضا دوزنه که بخواد ولت کنه و بره. دلم خون بود. دلم میخواست داد بزنم و بگم این زندگی که شما باسم ساختید و نمیخوام. زندانی بودن تو 4 دیواری خونه‌ای که فکر میکردم قرار پناه امنم باشه رو نمیخوام. اما چاره جز سکوت نداشتم. رنا میگفت حرف بزن. بگو نمیخوام این مردی که میتونه جای آقاد باشه رو. اما من به خاطر خطایی که کرده بودم زبونم کوتاه بود و نشسته بودم تا به قول بیبی جون ببینم سرنوشت قراره چی رو واسم رقم بزنه.